با درود خدمت شما عزیز دلم عزیزم، در خدمت هستم با یک انرژی خوانی دیگه از سری انرژی خوانی های فال رقیب. موضوع این لحظه انرژی خوانی ما این هستش که باز رقیب چه دسته گلی به آب داده. بریم ببینیم چه دسته گلی به آب داده، باز چی کار کرده. با نام و یاد خداوند و یاری کائنات انرژی خوانیمون رو آغاز میکنیم. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست همکنون و در همین لحظه آشکار کنه. آمین. یک اشتباهی که رقیب داره، انگار دیدگاهش نسبت به بعضی مسائل محدود هستش. رقیب میگه که همه درها به روی من بسته هستش، ذهنم خیلی مشغول هستش، احساس میکنم گیر کردم، به زنجیر کشیده شدم و این حس بد رو همیشه با خودم دارم و با خودم این حس رو هر لحظه احساس میکنم. میگه دوست ندارم چیزهایی که متعلق به من هست رو با کسی یا با چیزی تقسیم کنم. نمیخوام تقسیم کنم و اینکه خب تو شرایط بسیار بسیار سختی میگه من این رابطه رو به دست آوردم، نمیخوام با کسی تقسیم کنم، مشارکت کنم، تقسیم کنم. و اینکه میگه که من طرف احساسی رو سعی میکنم رامش کنم اونجوری که خودم میخوام، اون رو درست کنم اونجوری که خودم میخوام، باهاش رفتار بلدم بکنم و به راهش میارم. اما بله، اما اون رابطه‌ای که باید بینمون باشه، ببینید دیگه صورتی هست، رومانتیک هستی که بیمار هست انگار. اون رابطه‌ای که دوست دارم بشه تا حالا نشده، حتی یه جاهایی سقوط رابطه رو داره نشون میده. ذهنش درگیریش به خاطر سقوط رابطه هستش، میترسه رابطه رو از دست بده. میگه ولی میدونم رقیب یا رقبایی دارم، میدونم دل طرف احساسیم به اونها خوش هستش، به خاطر همین مسئله هستش که طرف احساسی به قول معروف یه دستی میگیره موضوع رو، اهمیت نمیده و دلش جای دیگه خوش هستش. ما اگر کسی نباشه بینمون، میگه خوب میتونیم فکر کنم با هم سازش کنیم، ولی خب دارم صبر میکنم اون شرایط به وجود بیاد. میدونم خیلی ممکنه زمان ببره و آهسته پیش بره، ولی در نهایت هر چقدر هم امروز و فردا بشه، من احساس میکنم این شرایط بالاخره به وجود بیاد و خیلی دوست دارم اون احساس ماجراجویانه، اون احساس به قول معروف اون انرژی توی رابطه به وجود بیاد و اون جهش رو در رابطه حس کنم. ولی تنها چیزی که ذهنم رو درگیر کرده، اعصابم رو خورد کرده و برام درد سر درست کرده، روح و روانم رو به هم ریخته، این هستش که احساس میکنم با کسان دیگری ارتباط داره، با کس دیگری ارتباط داره و این مسئله خیلی اذیتم میکنه و صدای درون من همش اینه که به هم میگه که با یه نفر دیگه در رابطه هستش و این خیلی اذیتم میکنه. بله، اینکه سر شلوغ هستش، برای کس دیگه به جز من وقت داره ولی برای من وقت نداره. میگه این موضوع خیلی اذیتم میکنه. مسائل اخلاقی برای من میگه خیلی مهم هست که طرف احساسی با من رو راست باشه، اما متاسفانه نیستش و اینکه با من بد برخورد میکنه. میگه اونجوری که جلوی دیگران با من رفتار میکنه، حالا یا نمیخواد دیگران بدونن، میگه که ولی خب هم گذشته و هم حالمون خیلی بد پیش میره و اگر اینطوری پیش بره احساس میکنم آینده این رابطه هم یا آینده درست حسابی نباشه، یا آینده درست حسابی این رابطه نداشته باشه. احساس میکنم برای همین هستش که میخوام زودتر این موضوع جمع و جور بشه تا من بتونم اون موفقیتی که میخوام رو به دست بیارم.
اما طرف احساسی این اجازه رو به من نمیده. اصلا انرژی هاش انگار یه موقع فکر میکنم با انرژی های من متفاوت هستش و اون حسی که اون داره با حسی که من دارم خیلی فرق میکنه. اون خیلی تنبل هستش توی مسائل احساسی و من همیشه حسرت یه رابطه خوب رو داشتم به دلم و دارم و احساس میکنم یه موقع این رابطه گذشته و آیندهش همینطوری بد پیش میره و در نهایت هیچ و پوچ خواهد شد و با حسرت خواهم نشست و به یه آینده خوب فکر خواهم کرد. مسئله دیگری که داره بهش اشاره میکنه، میگه من همه چیز رو میدونم. اون فکر میکنه که من خیلی چیزا بیخبر هستم، ولی اصلا اینطور نیست. من همه کارهاشو میدونم که حتی اصلا مسائل من یه موقع براش مهم نیست، که فقط خودش تو آرامش و راحتی و خوشی باشه براش کافی هست و اصلا شرایط من مهم نیست و مثل آدم های سر به هوا بی مسئولیت برخورد میکنه و انگار که اصلا مسئولیت من و این رابطه رو قبول نکرده و من فقط دارم تلاش میکنم که این رابطه رو داشته باشیم. بله و میگه که یه چیزهایی از گذشتهش هست، یه مسئله احساسی از گذشته هستش و من احساس میکنم که هنوز وابستگی به اون مسائل داره و اینکه نمیتونه از اونها خودش رو رها کنه و همش احساس میکنم که یک روز منو ترک میکنه و میره و با من همش در سکوت هست، درد و دل نمیکنه و با من مثل یه آدم غریبه رفتار میکنه. اون حسی که میخوام، اون گرما و صمیمیت وجود نداره و در برابر من خیلی مقاومت میکنه، در برابر چیزایی که حتی اگر به نفعش باشم که بهش بگم یک مقاومتی از خودش همیشه نشون میده. امین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو شکار کنه. امین. ببینیم دیگه به چه مسائلی میخواد باشه. میگه من دوست دارم یک رابطه شادی با هم داشته باشیم، یه انرژی خوبی بین من و او برقرار باشه و برگردیم به همون روزهای ابتدایی رابطه. اون روزها رو من دوست دارم، هرچند اون موقع هم من همش دنبالش بودم، من همش دنبالش میدویدم، هرچند که اینطور بود، اما با این حال من از اون روزها راضی ترم به خاطر اینکه اینقدر قضیه رقیب برای من جدی نبود و دوست دارم به اون روزها برگردم. بله این روزها از بین بره این شرایط. بله ولی خب میگه اون حرف منو گوش نمیکنه، اون اصلا به من توجهی نداره و حرف من رو گوش نمیکنه. اون اونجوری که من میخوام نمیشه هیچ وقت. با همه اینها میخوام تمام تلاشم بکنم، با اینکه میدونم اون هیچ وقت اونطور نمیشه. حتی اون موقع هم تمام توجهش به من نبود، ولی دیگه تا این حد هم بی توجه نبود. بله و زخم هایی که میگه از گذشته خوردم و اون حالا کمک حال من باشه و اینا، میگه از اون اولم کمک حال من نبود، از اون اولم بی توجه بود. من همیشه سعی کردم که این عشق به وجود بیاد، اما متاسفانه تا این لحظه موفق نشدم و قبول نکرده منو. اون منو قبول نمیکنه و انگار که تو این رابطه فقط من هستم که محبت میکنم، تو این رابطه او گیرنده هست و من فقط دهنده هستم، محبت میکنم و همه چیز رو میبینم، همه چیز رو حس میکنم، ولی بروش نمیارم خیلی وقتا، چون اگه بروش بیارم همش با هم دعوا داریم. بله و توی دعواهام خب میگه بیا جدا بشیم.
و من نمیخوام که باهاش جدا بشم. وقتی که اسم جدایی رو میاره من خیلی خشمگین میشم، خیلی عصبی میشم، حال دلم بد میشه، روحیم به هم میخوره، اعصابم به هم میریزه و اصلا دوست ندارم یک جدایی رو تجربه کنم. دوست دارم خوشبختی رو درک کنم، خوشبختی رو من هم تجربه کنم و تمام ترسم از این هستش که من رو رها کنه، من از من جدا بشه. تمام ترسم از این هستش که من رو فراموش کنه. میخوام او رو صاحب بشم، اما اون مثل گربه رفتار میکنه. یه موقع خوبه، یه موقع چنگ میندازه، یه موقع گاز میگیره و خیلی راحت منو میتونه ترک کنه و بره. احساس میکنم حالا گربه اینطوری هم نیست. گربه اینطوری هم نیست که بذاره یه دفعه اینجوری بره. خیلی کم پیش میاد تو گربه ها. بله، میگه که خیلی منتظرم، منتظر یک فرصت، منتظر اون روزی که شرایط احساسیمون بهتر بشه، رابطمون بهتر بشه و در انتظار اون روز موندم و همش میخوام مدیریت کنم، همش میخوام نقشه بکشم، همش میگه خسته شدم دیگه از این همه تحت فشار بودن. همش من باید سورپرایز کنم، همش من باید لحظات خوش بسازم و همش من باید دنبال اون باشم که ببینم اون چه کار میکنه. تمام ذهن من رو مشغول کرده و تمام هدف منو من گرفته، تمام هدف من او شده و به دست آوردنش. اما اون هم تن به این مسئله نمیده و تمام جسارتم رو جمع کردم، ولی با این حال اون آرامشی که میخواستم رو تا به این لحظه به دست نیاوردم. تا به این لحظه همش سعی کردم ریشه دار باشم، همش سعی کردم ریشه بدونم تو این رابطه، اما اون چیزایی که میخواستم رو به دست نیاوردم که هیچ. خیلی شرایط هم بدتر و بدتر شد. بله، و اینکه میگه یک رابطه رمانتیک، یک رابطه پر از احساس، پر از سورپرایز های زیبا ازش میخواستم شفا پیدا کنه این رابطه، میخواستم درست بشه این رابطه، اما تا این لحظه نتونستم و احساس میکنم که منو تو چشمش من مثل گرگم، تو چشمش من خیلی بد به نظر میام و اون چیزی که من میخوام از من ببینه، اون صداقت من رو نمیتونه ببینه. حالا اینکه صداقت داشته خورده سخته باورش، ولی خب میگه دیگه، پیش خودش فهم کنه خیلی صادقه. و اینکه همین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. بله، میگه من خواستم قدرت در رابطه مال من باشه. این دلیل برای اینکه من بی صداقتم نیستش. میگه در کنار آینه میگه قدرت رابطه مال من باشه، با هم باشیم. بیرلیک خواستم با هم باشیم، اما نشد که بشه. میگه نمیخواد، چون نمیخواد، اون نخواستش. من نمیتونم تا وقتی اون نخواد من کاری بکنم و من خیلی دلم میخواد که شرایط درست بشه. خیلی آرزو دارم شرایط درست بشه، آرزو دارم با هم روبرو بشیم، دست هم بگیریم، با هم یکی بشیم، به هم اعتماد داشته باشیم. میگه چون اعتمادی هم وجود نداره. دوست دارم منو خوب بشناسه، من اونو بتونم خوب بشناسم. هنوز خیلی نکات مبهمی وجود داره که من در مورد او نمیدونم، ولی متاسفانه هر برنامه‌ای میریزم، هر نقشه‌ای که میکشم، هر کاری میکنم که اونو به راه بیارم اونجوری که خودم میخوام بشه، میگه که انگار که توی یه
حالتی قرار گرفتم و همش داره تکرار و تکرار و تکرار میشه. ولی این بخت برگشتم انگار که هر کی به این طرف احساسی رسیده خیر ندیده. درسته؟ این بنده خدام خیر ندیده از دلم. اگه نگران هستی که به اون خیلی خوش میگذره، به اونم خوش نمیگذره. بله، آیا رقیب به خواسته هاش میرسه؟ آمی که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. رقیب به خواسته هاش میرسه، اما نه با طرف احساسی. یه کارت دیگه هم به ما بده کائنات. ولی جواب کامل میخوایم بگیریم. میگه که اگه میخواد این سنگ ها روی هم بشینه، حالا باید صبر کنه. و اینکه میگه شرایط موجود خیلی ناامید کننده هستش و تیترشلر، یعنی اینکه لرزش ها و لغزش ها زیاد هست. سارموش بله میگه لرزش ها و لغزش ها به رابطه رو در بر گرفته. سارموش همون به معنای در بر گرفتن هستش و بله و شرایط هم همینطور. و اینکه میگه که به این که چی کار کنم، چجوری این کارو بکنم، میگه اینا رو ول کن. میگه ول کن بره. قضیه رو ول کن بره. از این حرفا گذشته میگه دیگه این مسئله. بله میگه که این یک مثل یک یک مسئله ناموفق هستش و میگه که این مشکل ناموفق بودن این مسئله حاکم هست بر این مسئله. یعنی که این همین جوری پیش میره، هیچیش نمیخواد تغییر کنه این آدم. میگه یک کار دیگه، یکی دیگه رو برای خود پیدا کن. این برای تو کاری نمیشه. فقط ببینید 5 تا کارت داده، عین 5 تاش هم گفته نه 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 نه. آیا رقیب به خواستش میرسه؟ نه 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 نه. یه بله داره. توی اون هم میگه کائنات میگه که یه راه حل دیگه پیدا کن. یعنی بعد دوباره ادامه میده که دنبال یک رابطه دیگه باش. از این رابطه برای تو رابطه به وجود نمیاد، درست نمیشه. دوست دارم عزیز دلم چه تا این لحظه لایک سابسکرایب نکنید. لطفا لایک کن. لایک های شما خیلی برای این چنل مهم هست عزیز دلم. در نور باشید. اون زنگوله رو بزن.